سلام بچه، خوب هستین؟ میریم واسه قسمت 19. حقیقت من احساس کردم داره خیلی فاصله میفته بین ماموریت و گفتم قبل اینکه من بخوام اینجا رو بسازم اول ماموریت رو کامل کنم، ماموریت انبساط رو، بعد برم ادامه ساخت و ساز که فاصله خیلی نیفته بین ماموریت رو. به همین خاطر این قسمت رو من استثناء نمیسازم چیزی و سعی میکنم تا سری ماموریت رو تموم کنم و از قسمت بعد دوباره شروع میکنم به ساخت و ساز. خب بچه من این کوست نقشه رو رفتم، سرزمینش همین 4 تاست. یکیش این سرزمینه، شکلش تقریبا ثابته، شکلشون فرقی نمیکنه، فقط جاش ممکنه تو مپ فرق کنه. یکیش این جزیره شد، یکیش جزیرش این شکلیه و یکی هم اینه. یه دونه اون کوچولو اولیه هست که حالا متغیره، ممکنه هر جایی باشه، کاری نمیشه کرد. خب بریم ادامه اون کوستایی که داشتیم. کوستایی که داشتیم یکی این بود که یا بعد میرفتیم کمک شاهه یا همون کوینمون، نماینده کوین، که من کمک شاه رفتم، حالا ادامهش هم کمک شاه میرم. یکی هم این خنجره بود که رفتیم و از اینجا پیدا کردیم و دادیمش به این، دادیم به آنگرب. یکی هم همون ادامه همون مدخونی و ترجمه و این داستانا بود. خب من دوباره همه رو با هم شروع میکنم انجام دادن. اول از همه Not the biggest contract I've executed. خب این کوست، بریم واسه دیسیژن. بچه این دوتا راه داریم، یکی که بهش دروغ بگیم، یکی هم که بگیم آره که ما اون معبده رو پیدا کردیم، گاردشو. A dour offering. I had hoped Tabarim would. خب I wouldn't wish to accuse you of disloyalty. دوباره Have the people of Mbesa not suffered enough? There must be some other way. A compromise, a meeting. خب I still don't trust you. Be wary. The bees of Mbesa are kind. I will give Sir Blake one last chance to repent. Bring.
No such thing as fair trade. A check copy? The idiot is back. Oh heavens! I thought you were the photographer. Poetic license. خب این ادامه تصمیم ها اینجا. یکی هم که آره میتونیم راستش رو بگیم، دوباره دروغش میتونیم بگیم که آره پریسته هایت قایم کرده بود بعد از مرگش. یکی هم این که توی زمان زنده بودنش میشه. حالا راستش رو میگیم. یکی این دوباره حقیقتش اینه که توی روبروی معبد دفن شده بود. دروغش هم اینه که این توی خونش بوده. خب بعدم میگه که دمت گرم که راست گفتی و تو دوست آنگره بیا بهت باور داریم و این داستانا. خب یا بعد حالا اطلاعات بیشتری که پیدا کردیم و میخواد دوباره باز میتونیم دروغ بگیم راستش رو بگیم که من همچنان دروغ راست بهش میگم. بعد میگه که معمولا پریستایی که میمیرن از آخرین حرفشون خاطرشون یه چیزی رو نگه میدارن. یادت هست که چی بود که از اون بدبخت جا مونده بود؟ یکی اینه که از طلوع خورشید بوده The Last Son of the اسم طرف که در طلوع خورشید بوده، اسم طرف در غروب خورشید. من حقیقتا یادم نیست چی در نشه چرت و پرت جواب میدم. A competitor's island is under siege. توی شب مرده بود. نه توی روز. البته من درست بود. تو شب باشه میشم رایزینگ سان. Look to the registries and harbor manifest. A loan ship with a fleeing mariner should have been recorded. بعدی اینجا. خب حالا بهمون یه نامه داده این کینگه که ببریم بار آخر به این طرف بدیم نامه رو به امید این که طرف کنار بیاد بامون نخواد جنگ رو ادامه بده. ولی خب آخرش قطعا جنگ رو ادامه میده. مهم نیست. خب بریم اینجا ببینیم چی پیدا کردیم. خب This vase. There are burnt seeds within. دوباره ترجمه هستش. And on the exterior, etchings. Writing. Can you read it? خب این بچه همون چاییه بودش. این نماد اون گل اون چایی است. این علامته. بعد حالا بعد بقیه‌اش رو ترجمه کنیم. من واقعا هیچی یادم نیست از اینکه چی به چی بود. یه خورده بریم اینجا خلوته. اینجا خیلی صدا میاد. خب بریم ببینیم چی نوشته. من اصلا یادم نمیاد همچین چیزی دیده باشم. خب مهم نیست. دومیش که به معنی زندگیه. اینم پلنتس و گیاه. این کلمه نشون دهنده لایفلس. خب این به معنی کلمه است.
گیاه خب واقعا هیچ معنی نظری ندارم. گفته که میدونیم که این به معنی زمانه یا گذشته. و این هم به معنی زندگیه. این بیشتر شبیه اون علامت همون بی نهایته. من حالا اینو شکل در نظر میگیرم میذارم به معنی زندگی گیاه، زندگی ابدی. خب آره دیگه، میگه که وقتی این ساعت چنی باشه اگه این وریش کنیم زمان ثابت وای میسته دیگه. جمع چیز خاصی نمیگه، یه خورده داره راجع به اون خفن بودن این گیاهی میگه. خب حالا مهم نیست. این رسید. خب حالا باید بیایم. The priests cannot have lived here so long and not known of this. Had we not... The mighty Katima Ah, I knew I'd forgotten something. I'll prop a registry up in a jiffy. I see. How kind. Please take these away. Somewhere distant, preferably. There is fruit enough here for all Katima's people, sent in from the old world. The long way. If this king is going to behave like a spoiled child, then I'll give him a piece of my own mind. خب این دوباره یه خورده میوه به این The داد. competitor's island withstood an attack. پیرسه رو باید پیدا کنم الان. So you have found it. Perhaps it is better. I suppose you deserve the truth. Come and listen. خب حالا بریم یه داستان برامون تعریف کنه. خیلی زود زد شد، من نتونستم بخونم. خب این که فقط پریسا بعد از این گیاه مراقبت کنن. Rotten fruit is the best he could do. Never mind. I dare not leave home while pestilence roams the streets unchecked. I had no knowledge of this. It was an accident. I would never stoop to such underhanded ways. Deliberate? I will not believe it. Though it is not the first time men of the old world inflict their sickness upon new lands, there have been precedents. How could they not know if there is a precedent? How could this not be deliberate? Be murder? Something must be done to drive that parasite out of Mbesa, out of our lives, for good. The water, of course. That's it. Our harbor records. Yes, of course, but the registry cannot leave the island. But we had a copy prepared for you. Hurry then. I must get to the canal. A new commission?
خب این کوستش اینه که یه کشتی متخاصم یه همچین چیزی باید پیدا کنیم توی واحادشه، توی سواحل واحادشه. من کشتی ناموسا نمیبینم. حالا فعلا این بیادش اینجا. خب A new commission? It is time we embraced our duty to the people of Mbesa, rather than our pride. We shall join the Emperor and serve the tenets of a renewed faith for the good of all. Unfurl the sail! خب بچه این پیرزنه که حالا اول ناراحت بود که داریم گذشته رو از بین میبریم و اینا، با امپراتوری چیز شد، دوست شد. What we lack, the Lord provides for. Take the rudder. بعد اینم داره، چون الان قرار جنگ شه، اینو داریم میفرستیم اینجا. این بینیام داریم میفرستیمش اینجا که حالا یه حرکتی بزنه. خب حالا این پیرزنم باید اینجا سوار کنیم. فقط میمونه این کشتیه که من پیداش نمی کنم. یه کشتی جنگی بیاریم، شاید کشتی جنگی بتونه پیداش کنه. Unfurl the sail. This letter will lay everything out for the... I wish Harmon no خب این نامه‌شو برداشت. Take the rudder. A ship, you say? خب بچه اینجا Bearing a ببینیم. visitor? It was long ago, but I think I remember. این میاد اینجا رو منفجر میکنه با امید اینکه اینا برگردن. الان Now to find those pumps. Simple, harmless. None need be hurt. I will not have families torn asunder by one man's blind greed. A letter from the High Priestess. So all it took to make them see the beauty of change was the discovery of the remains of the past. The irony is precious, but their offer of unity is tempting. They will kneel and pledge to the Empire as long as they are allowed to grow the sacred epistles. A small favor I shall happily grant. He can't manage on this land without our help. Yet he says we need him. We never needed him. Never. You have worked wonders on Kidusi. Learning truth and tolerance, I have founded a temple here in Tabarim so that we can learn to be more inclusive of individual belief for the greater good of the whole. At last, our magnum opus is complete. I have had several copies made, masterful craftsmanship if I do say so myself. اینجا فینال ترکون ولی خب می‌بینی این بچه گرفتنش اینجا. There. Let the Lycaon see how well he fares اینجا without water. گرفتنش. We have no need of his arrogance and pride. Unfurl the sail. Much lies ahead of us, but all things I can look to proudly, without shame or deceit.
I thank you for this. Come find me in Kidusi when you have a moment. Is this the hospitality of Mbeza? Flames and steel in the night. Seize him and see to his extradition. خب اینم چیزشو پیدا کردیم. There will be no transportation. Binyam is a subject of Mbeza and will be returned to us for trial. خب And who are you, O king, to countermand the will of empire? I fear our talk must now be of fleets and steel. Coordinates plotted. One would not have guessed. He was so frail. His guard days were long ago, and he was afraid. He rests in peace now. بچه من 2 تا کشتی کم دارم. There it is. A final, exhaustive, comprehensive copy of the Chronicles of the Land of Lions. Shall we? Battle cruiser on the warpath. Take his diary, and may it keep... These chronicles herald a new golden age. The age of lions. The triumph of Mbesa. And we, the architects of its splendor. Your own poets may soon sing the splendors of Mbesa. بچه الان دیگه تنها چیزی که مونده این جنگ است. خب یه دونه اینا باید بیاریم اینجا. Council would make for peaceful time, but it seems I had neither. So be it. We must sound the drums of war. بچه خیلی آیتم خوب مونده. دمش گرم. This vase honors the memory of the greatest of our queens, millennia. There are many beliefs in Mbesa, but only one faith. In troubled times, the people look to their lords and to the Lord above to provide solace. You may need a different type of wood, perhaps from your homeland for this. Too long have our books remained unread and dust-laden. I have had them removed to the harbor so that all may consult them and grow in wisdom. How well I used to know these verses, studying every day in King Wag my father's chapel. راجب این کتابه بود که حالا گفته بود که یه چوب دیگه از یه سرزمین دیگه میخواد ما این چوبه رو نداریم بیا رو بسازه اینا که حالا چون من از قبل همین کارا رو کرده بودم الان اوکی شد دیگه مهم نیست این کوسته که بعد اینم بیارم اینجا و اینکه حالا لشکرم برسه در این حالی که لشکرم میرسه من رابطم با این خیلی بده من میخوام رابطم با این خیلی بهتر کنم I pride myself on every little bit could make a difference for us. And now's not a good time. Because everyone knows pirates like doubloons. سعی میکنم رابطه ها دیپلماتیکی هم خوب نگه دارم که مشکلی برام پیش نیاد. Have you found some trace of your quarry? The time has come for a new king. A new age. Let his rule be a time of glory for Angareb and generosity for its friends. بچه من قالی دارم کم میارم یه خورده بعد تولید قالی رو بیشتر کنم خب No! See the folded crest? That's a hoopoe! Who's a good girl, Daggy? You are. You are. بچه حقیقتا دیگه همه چوبم نیازم نمیشه من این چوبا رو پاک میکنم جنگلش هم پاک میکنم چون من ازم جنگل دیگه نهاد اینجا باشه فقط یه دونه هم میذارم باشه جنگلش خب All hail King Caleb of Angareb, he who will free us of the usurper Ketema, and hail our friend who brought this joyous day upon us. خب Ketema is not our king.
but neither would we have war with him. If you will support our independence, he will have no choice but to comply. بعد حالا الان با هم دوستشون کنیم دیگه. دو تا راه حل داریم. We will have peace when the oath breakers hang from their gibbets. They will kneel or they will have war. این شاه قبول نمیکنه. ما حالا همه چی بهش دادیم که برای که قبول کنه. خب. Your ship has returned from its voyage. A letter has come for Binyam from his mother. You will go and explain to her how your recklessness put her son in danger. If naught has changed by your return, the ships will... خب نامه مهم نیست. بریم اینجا رو من اوکی کنم. 12 دقیقه 6 نمونده. میگه که خود مختاری ما را شاه قبول میکنه یا نه امپراتور؟ ما حالا میگه قبول و اینا. There is wisdom in you, friend. درست شدی. Go, tell your master that Angareb will no longer bow to his whims, but be free. The line of Selamawi is long, its branches numerous. Providing chaperone. This boy cannot be the only fruit of that tree. We are grateful for your help. We assist however we may. Inikwani bedehina metahi. خب من کشتی بیارم اینجا. How go the negotiations? Call it a flight of fancy. Steersman, we'll have it back soon enough. I will not go to war with my On king. our way. I had hoped it would not come to this. But it was fated that no foreigner could solve such a dispute. Pure pleasure. بچه این های پریسته بود. Binyam, is that you? Oh, my apologies. I thought you were my son. And you would be? Give them an inch and they'll take a mile. Your people are starting to get sick. بذار من یه دقیقه حرف بزنم خیلی اوکی میشه. خب این های پریسته بودش. مادر اون بچه هست که آکسفورد درس خونده بود. بعد حالا گم شده دیگه. میگه کجاست؟ راستشو میگیم که گرفتنش این داستانا. بعد میپرسه که کی گرفتتش؟ میگیم که آرچیبالد گرفتتش. میتونیم بگیم که آره بینیام رفته خراب کرده اوتپوست و این داستانه، که حالا میگیم که نگرفتش اینا. خب Honesty is a virtue, however painful the truth may be. The roots are deep. Make sure to sift through the earth to clear it all, will you? I kept a diary of sorts when I was younger, before... خب یه کتاب بهمون داد الان. من کتاب رو میخونم. حالا مثلا داریم میخونیم مهم نیست. The truth is an orange, sour-skinned and pithy. Sharpen your blade, and when ready, peel it open. Your people are healthy again. خب بچه این الان یه جنگی داریم. من همه لشکر آماده میکنم. I suppose... خب بیا الان یه عکسی فکر کنم بهمون داده باشه. آره نه
یه سری جنگ و این داستان هست، اسمایی که کسایی بودن و رنگ کنین داستان. خب مهم که البته آرچیبالد فکر کنم تو این لیست باشه. All those years, keep him safe. Besides, they paid me to keep quiet about it. Yanehoi Katima, I do not know how to put this. I knew Sir Archibald before. He and I were in love once. Binyam is the product of that union. I had a suspicion there was something, but this... Thank you for sharing, Elder Kyria. It may prove our salvation. خب بچه این آرچیبالد بلیک یه لوتننت بوده توی واحدشه، همونجایی که این پیرزنه بوده و you must be able to reach him. I fear then we have no choice but to carve you a path through the royal fleet. Moving to coordinates. خب حالا باید بریم جنگ کنیم، اینا رو بزنیم. چیزی که گفت که من به های پریست این پیرزنه گفت که من این سر آرچیبالد رو من از قبل میشناسمش. بعدم امپراتوری گفت که ها منم یه خورده شک کرده بودم و این داستانا مهم نیست. الان اینم اسمم چیز بود دیگه، لشکری بود که مثلا آمده بود اینجا، اینم لوتننت بوده، میشه ستون اگه اشتباه نکنم. یه لوتننت بوده توی اون قضایی که اومده بود. خب کاش من کشیه دیگه هم میبردم نه همه برسن یه چیز کنم، اینا رو بکشیم سریع. Our neighbor's landlady, I appreciate it. Really. Last bird's crest is red. Whether will be fine. Do not meddle with traditions you do not understand. It is the Meniga's very purpose to serve, to provide for Mbesa at large. بچه این احساس کنم تکراریه، همون چیزی بود که یه دور انجام دادیم. It's more than I ever thought we could hope. ما الان این بار میزنم یار رایتو میزنم، چی میشه؟ It's not time lost if you learn something. خب مهم نیست. بچه تا اینا برسم من یه حرکتی بزنم. من میخوام یعنی هر چیزی که اینجا دارم رو بین بقیه شهرام تقسیم کنم. خب چیزایی که باید تقسیم شه این 3 تاست، با البته یه دونه استیم موتور میشه این 4 تا. این 4 تا باید بین 3 تا شهر تقسیم شه و 4 تایی میشه همین دیگه، فکر نکنم بیشتر باشه. ببینیم 1 2 تا 3 تا 4 تا 5 تا بخش 5 تا میشه. خب من استیم موتور میسازم، میشه کارگو میسازم، 2 تا کارگو میسازم. خب من این 5 تا رو باید بفرستم تو شهر دیگه. خب البته من یکی دیگه هم میخوام واسه همین سرزمین اصلیم. به همین خاطر من یکی دیگه هم میسازم که البته خب دیگه نمیتونم، ایرادی نداره. برمیگردم. خب این رسید، نرسیدن هنوز. Friends of mine should strive to be exceptional. Because everyone knows pirates like the... Another of the faithful at my... Like me, you do it for the populace. How could I possibly refuse?
خب The people celebrate your leadership. البته کار قشنگتری که میشه کرد اینه که من حتی بیام این ستا رو بکنم 4 اینا هم بیارم توی نبردم. Fleet embarking. Moving to coordinates. خب من هنوز واسه این ندارم. More flexible than you imagined. Route plotted. I am the instrument to bear out his judgment. اینو احساس میکنم خیلی یادش دارم دیگه، اینو نمیگیرم. این هم همینطور احساس میکنم ازش گرفتم قبلا. و اینکه خب تمومه، میریم دوباره برمیگردیم. Fleet embarking. Moving to coordinates. Fleet moving in convoy. Ready for a challenge. خب بچه من کل آیتمایی که مال کوهستان رو پس میگیرم الان که کسی آیتم کوهستی همراهش نباشه. خب اینو من میکنم 5 چون با این کاری ندارم. البته آیتم دست این هست که حالا دیگه جا ندارم چون همه آیتم ها کوهستان. خب کاری که میخوام انجام بدم اینه که اول اینا رو رد کنم از جلوشون که اینا تارگت شن که کشتی اصلیم بزنم، بعد اینا میرن، بعد 2 میره، بعد 1. دلیل اصلی اینه که اینا سریع‌ترن. Fleet moving in convoy. و تا اینا بیان رد شن کشتی اصلی میرسن تازه. Moving to coordinates. ببین الان اتکار اینو میکنن چون سریع رد. Ship construction. Lives lost, ships destroyed, and for what? So a kinglet may make a mistaken point? The way is clear, and time is of the essence. Kyria must be brought to Sir Blake before he settles upon retaliation he will live to regret. حالا میرم اینجا خودش بکنم الان بگیرم چی میشه. Archibald, I want to say you look well, but exertion does not become you. Kyria? It is you. Those quizzical eyes. How could I forget? Release him, Archibald. Him? You mean... Not Binyam? He can't be. Awo, Binyam is my boy. خب بچه این بینیامه بود. The prisoner is to receive a full pardon. Return his possessions. We go to meet the Emperor.
I believe I know why you have freed Binyam and come before me. Yanahoy Katema, there will be no war between us. For the truth is, I have no quarrel with any here, save myself. I have all along had power to do great good here, yet was distracted and upset by matters personal. I do not ask your forgiveness, Binyam, but perhaps in time. He is no father of mine, nor has he earned that title. He only saw me, Archibald. He did not see you for many years. How often I wondered, yearned, but I never could. And I regret it. I regret it. No one could ever have replaced either of you. But I poured all that terrible guilt with constancy into Her Majesty's nurture and protection. Then care for this land as much as you do her, and perhaps our peoples can still bond in sisterhood. And that is why Kibori Binyam, most patient Emperor Katema, I will make the necessary arrangements for a swift departure, and open myself up to negotiations between our people. May Her Majesty hang me for it. خب بچه اینجا هم تموم شد کوستش. Not a trace left on the island. Quest. Escort me before Emperor Katema once more. I am ready to negotiate. خب این بینیامه پسر سر آرچیبالد بود با اون های پریسته و اینکه گفت که من اشتباه کردم و این داستانا الان رفت که برگرده خونش. I should have known better than to fear and deny the past, to lie to others, lie to myself. این جزیره هم خالی شد، Only میشه the گرفتش politicians الان. would do that. خب من حقیقتا این نیازی ندارم جزیره فعلا، حالا بعدا ادامه دارتر شد نیاز شد میگیرم. Apart from security, خب حالا باید اینو اسکورت کنیم. سریش میکنم میکنم جزیرهش اینجا بود که دیگه خالی کرد رفت دیگه. تموم شد تمام کوهست. این آخرین کوهستش اگه اشتباه نکنم. اینجا هم که ما آزاد کردیم، اینا مستقلش کردیم و این که دیگه تقریبا تموم شد اینجا دیگه. آخرین کوهستش. Attention for the Admiral. Only are reporting in. خب من امرجنسی رو یه امرجنسی نمیخوام. من این از امرجنسی در میارم. اینم همینطور. خب این بالانس داره میکنه ولی خب این بالانس هم دوباره باید با 6 بشه، با یه کشی 6 تایی بعد بشه. خب من اینم در میارم، ویندوز هم در میارم، اینم من در میارم دیگه. ببینم فکر نکنم هیچ امرجنسی داشته The people celebrate your leadership. همه امرجنسی رو من در آوردم. میزنم EN ببخشید اولد ورد نیو ورد. خب
من کشتی رو انتخاب میکنم. از اینجا سیلم بهش میدم چون سیلم لازمش میشه اونجا. این به سیل همون بادبانه. خب این 6 تا رو بهش میدم که توی همین دپو این شهرم خالی کنه. یه کشتی دیگه هم دوباره میسازم. اینم بیاره توی انبسا توی این شهرم. خب اینم اوکی شد. حالا من دو تا کشتی دیگه میخوام بعد اضافه کنم و این کاری که میکنم من بایا رو میخوام همه این بایا رو دیگه میخوام فعال کنم. خب ببین من بریکر رو دارم ولی خب بریکر داره میره اینجا. من نمیخوام بره اینجا. من اینو به کشتی دوتایی میدم. دلیلش اینه که اونقدر تولید نداره که برسه به چیز به اون حجمی که میخوام. من دوتا بسشم. خب کشتی که دارم Coordinates plotted. On course. Take the rudder. Steersman. خب این هنوز نرسیده. Ship constructed. Stations. It is only fair that those there at the start be there at this new beginning as well. A royal acknowledgement is due. باشه دیگه حقیقتا یه گزینه دیگه ما اون یکی رو نداریم. Ship constructed. خب من که کمک هم کردی اینا یه سا اینا خب چیز خاصی نداشت. تموم شد. کسایی انبسا کلن تموم شد. All the best news never sees print. You have brought much change to our land, but not all of it is evil. Under your rule, the Emperor's dream of unity does not seem so hopeless. Hold the crying. خب من دوباره یه بالانس دیگه میخوام. حالا من همه منابعمو رسوندم توی دپو. از دپو میخوام بین همه سرزمینام پخش شه. Academics prefer modest quarters with plenty of open space nearby to aid thought. خب البته ببینید یه مشکلی که پیش میاد، البته سیل رو دیگه نمیخواد بدم، من به جاش موتور میدم.
خب من به The people celebrate your leadership. خب من بایان سریع اوکی میکنم. Ship constructed. به یک کدوم میگم برا من اینو بخره. یکی دیگه میسازم برای خریدن چوب. Stations. On our way. بچه من قطعا خط رو از دلیل اینکه امرجنسی گذاشته بودم این بود که میخواستم حتما برسه اونجایی که میخوام، نمیخواستم به چرخی کامل، ولی الان چون میخوام فقط داشته باشم برای روز مبادا واسه همین تو همه حالت چرخه چی گذاشتم. خب از اینجا هم میخرم. من یه دونه هیوی ویپنر رو ادوانس ویپنر رو میگیرم. چک بکنم. ویپن هم من نمیخرم. خب من ویپن رو میخرم، ادوانس ویپن رو نمیخرم. و البته اینم دوباره آف میکنم چون من اینم لازم ندارم چون با این داره میاد. من اینو درست نکردم. خب ایرادی نداره. میریم توی نیو وردم الان. خب اینا همه رو میکنم 25 تا که بین دو تا شهرم به اندازه تقسیم شه. اینا کردم 25 تا، این یکی 50 تا باشه اوکیش مشکل نداره چون برای 25 تا اینجا خالی میکنه، اگه اضافه بود میاد همه رو دیگه اونجا خالی میکنه. خب من ویپنم هم گرفتم دوباره. این یه سیلم به من میفروشه، بادبانم به من میفروشه، بادبانم دوباره ازش میخوام. خب این هم کشی بهش میدم دیگه. من چک بزنم. من ساعت رو نمیخرم. ساعت رو میتونم با ساعت هم شروع کنم ولی نه، ساعت حقیقتا خیلی گرونه. A competitor's island is under siege. آیتم به درد بخوری که برام داشته باشه. پرل هم داره برام، پرل و سیگار، اینا هم من نمیخرم و شروع کنم به خریدنشون. خب اینجا هم بچه سنگا رو من میخرم. خب برای سنگا Should have praised it from your cold dead hands. دوباره به همین ترتیب
من اونقدر دارم. خب اول از همه We assist however we may. بچه اینا تولیدشون تقریبا 7 تن در دقیقه است، یعنی به اینا دارن 7 تن در دقیقه تولید میکنن. البته چون خب شاید گاهی اوقات بقیه هم بخرن، دقیقا این 7 تنش به ما نرسه، ولی تقریبا روی 7 میتونین حساب کنیم برای این. خب من دیگه کشتیان داره پر میشه، ولی یواش یواش خالی کنم. A competitor raised a settlement. خب پر شده، ایرادی نداره. من اینجا رو خالی میکنم. این آجر هم قطعا دور آجرش هم پر شده دیگه. خب آجرها رو میندازم بیرون، مهم نیست برام، چون تولید آجر هم دارم. Ship constructed. خب اینم آجرهاشو میندازم بیرون. من برای امبس هم دوباره میخوام بچرخونم، نداشتم برای چرخش. خب برای امبس ها پنجره، کانکریت، موتور و خب در اینکه سیلا اینجا نمیارم چون سیل اینجا نمیشه استفاده کرد. من تعدادشو داشت یادم میره، اصلا تعدادم 25 میذارم. البته من برای انباسا 2 تا بالانس دارم. یه بالانس دارم که داره چوب و اینا رو میچرخونه، یه بالانس هم گذاشتم واسه این اصلی ها. من واسه نیوورد هم همین کارو میکنم. فکر کنم واسه نیوورد نداشتم همچین چیزی. تولید اصلی که بشود. ببخشید من از اینجا نمید بردارم از اینجا چوب و آجر برمیدارم. خب من تازه این کار اگه اشتباه نکنم خریدم.
Ship constructed. خاچه اینو داره میخره، این خیلی خوبه. خب علاوه برای این من یه چیز دیگه هم میتونم بخرم. این داره به من خود سنگ طلا رو میفروشه. سنگ طلا خیلی چیز عالیه. دلیل اصلیش هم اینه که خیلی تولیدش پایینه و اینکه خریدنش خیلی برام به صرف هست، چون من اونجا خیلی نمیتونم تولید کنم. خواهر طلا همه چی اوکی شد. کوهستان تموم شده دیگه. تنها کاری که میمونه اینه که من بیام اینجا رو کامل کنم، این شهر رو بسازم که هنوز هیچ کاریش انجام ندادم. من تقریبا شهر 6 هم کامله، فقط احساس کردم این چوب‌بری خیلی زیادن. این چوب‌بری رو من یه سریاشون برمی‌دارم، خیلی جلو میافتم. چون ببینید من الان نزدیک 10 تا چوب‌بری دارم. 10 تا چوب‌بری میشه 40 تا من تولید دارم. 40 تا خیلی زیاد. 40 تا تولید تقریبا برام خیلی زیاد. 40 تا به درم نمیخوره. من اینجا رو حذف میکنم و صابونم اوکی میکنم. من الان صابونم اینجا اوکی نیست. اینجا من صابون ندارم. صابون اینجا اوکی میکنم که مشکل صابونم برطرف شه و حالا شروع میکنم به اون شهر 7 ساختن. 7 ساخته شه توی میشه قسمت بعدی. قسمت بعدترش میریم واسه اسکاله رو. خب بچه اونم باید باشه برای قسمت 19 سری آنو. بازم مثل همیشه اگه سوالی داشتین بپرسین، نظری داشتین برام کامنت کنین. خیلی ممنون و روز خوبی داشته باشید.